دوست دارم. جمال چطوری؟ بریم؟ باشه بریم مامانم ببینتت. بیا دیگه. آره این رنگ خوبه. نظرت چیه؟ دستتو بیار پایین. ببینش چطوره؟ خیلی خوبه. نه رنگش مرده است. نه آها یه گزینه دیگه واسط دارم. این یکی چطوره؟ این خوبه. همینو بپوش. این برو زود. خب آخه من از اینا نمیپوشم. من میدونم که میپوشی. بدو زود باش بپوش. بدو بیا. ببخشید. این کیه؟ دارم سوال ازت میپرسم. این کیه؟ هر کی که هست. به شما چه ربطی داره؟ درست به من بگو. این کیه و باهات چه نسبتی داره؟ کی به شما اجازه داده منو اینجوری سوال جواب کنی ها؟ برو از بابات بپرس، بهت میگه که من کی هستم. برو پی کارت. وگرنه از بابای خودم نه، از بابای تویه که میپرسم که این پسرت کیه که جلوی منو اینجوری میگیره. بیا ببرمت پیش بابات. ازش بپرس چه نسبتی باهات دارم. مثل اینکه حرف تو گوشت نمیره. پلیس نمیخواد آبرو ریزی کنی. میخوام که از اینجا یه راست بری خونتون و به بابات بگی که ما میاییم و امانتمون رو پس میگیریم. مثل اینکه نمیتونه خوب ازش نگهداری کنه.
ضمناً یه چیز دیگه، حتما اسم منو بهش بگو. قیصر خان. خیلی متاسفم از اینکه پدرتونو از دست دادین. بابا سکوتت همین معنیو میده، انگار بابات مرده. نه، فقط همینطوری. بابات هنوز زنده است عزیز دلم. نمیذارم یه ذره آب تو دلت تکون بخوره. فردا دارم میرم. میخوام انگشترشونو بهشون پس بدم. حوری من همون انگشتری رو دستش میکنه که خودش دوست داره. دوست دارم بابا جونم. منم دوست دارم بابا جون. به منم غذا میدی مادر جان؟ شفی شفی بسم الله. پسرم کی اومدی؟ عزیز دلم تازه رسیدم. خبر ندادی؟ خب حتی بابات که انقدر برای آیندت آرزو داشت اونم کوتاه اومد؟ نه، بابام ازم پرسید که اگه کسی توی زندگیت هست به اینا بگم نه، وگرنه واسه چی الکی ردشون کنم؟ ازش وقت بگیر. حالا ممکنه یکی بیاد تو زندگیت امروز نه فردا. برای چی سر این موضوع کوچیک داری آینده‌تو خراب میکنی؟ هیچ کس تو زندگی من نمیاد. چرا؟ برای اینکه اون پسری که دوستش دارم خیلی احمقه. فقط مادرشو کتاباشو دوست داره. اصلا به من حتی نگاه هم نمیکنه. دیدی؟ گفتم که هیچ وقت منو به اون چشم نگاه نمیکنه اصلا. منم به هیچ کس دیگه‌ای به اون چشم نگاه نمیکنم. واسه همینم بهتره حرف بابامو گوش بدم. من لیاقتتو ندارم. الان که اومدی بشینیم تاریخو مشخص کنیم. بگو زبیده، پسرت تا کی کاراشو میکنه؟ مادر جان، ما که کاملا آماده ایم. شما از داداش شفی بپرسید. چیزایی که من گذاشتم و روش حساب کردی یا خودت هم یه چیزایی آماده کردی برای عروست؟ مادر جان، پول که باشه شما میتونی با یه بشکن همه چی رو بخری. لباس، طلا، همه چی. ته تهش 1 هفته 10 روز طول میکشه، فوقش 1 ماه طول میکشه. نه اونقدر هم عجله نداریم، بذار سر فرصت کارا رو بکنیم. آخه بقیه هم باید آماده بشن دیگه. این عروسی فقط برای 2 تا خانواده نیست، برای همه فامیله. همه باید آماده بشن. چه جشنی بشه این جشن.
حداقل تو زندگیت یه باغ کوچیک و یه مادر تنی داری، ولی بابای من همونم نداشته جمال. اما امروز ببین چه جایگاهی داری. هوری، به جز اراده، تلاش و هوش یه چیز دیگه هم لازمه، وگرنه همش بیفایده است. تو فکر میکنی که شانس نداری نه؟ اینو زمان میگه. زمانش رسیده جمال. ببین من اینجا پیش تو هم. هوری، من دارم شانس خودمو میگم. منظورم لطف و دلسوزی بقیه نیست. میدونی چیه؟ ازت متنفرم. هوری، همشو جمع کنید ببینم. برای کی درست کردین؟ داره بهمون بی احترامی میشه. این آقا برای فصل کردن نه، برای فصل کردن اومده. وضعیت فرق کرده. نمیشه بچه ها رو که اینطوری به زور به عقد هم در آورد. پسر شما هیچ عیبی نداره، ولی هوری توی فضای دیگه بزرگ شده. اصلا به ازدواج فکر نمیکنه. شاید اصلا ازدواج نکنه. راستشو بگو، دخترت از یکی دیگه خوشش اومده؟ یا داره مثل مادرش برای یکی دیگه تور پهن میکنه؟ اصلا هم اینطوری نیست مادر جان. اگه هم اینطورم باشه این حقشه. مذهبش بهش اجازه داده. من و شما هم نمیتونیم جلوش وایسیم. من رفتم. مادر جان، مادر جان، مادر جان، مادر جان، چی شده؟ مادر جان چی شده؟ چی شده؟ خوبه؟ مادر جان حالت خوبه؟ ای وای مادر جان. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.